یک. دویمه چیزی که در خدمت شما دیروزم که دوستا دیسکس میکردم او را میخوایم در خدمت شما بگم. یک واقعا مسئله اجتماعی که بسیار سوشل ایشو جور شده در من سوسایتی از مو هم در استرالیا بیگر و در کویتا خو بسیار زیاد این مسئله خود نشان میده که مو شما توجه کنیم. ما هم برای رمضان ما دیروز در خدمت شما گفتم که مو باید در مردم برسی، مو باید در فقرا برسی، مو باید در مسائل حل مردم برسی که مسائل مردم حل چونه. مو باید مختلف ایشوز را باید هایلایت کنی، ادرس کنی، باید طرفش توجه بدیم. یکی از مسائل های منی سوسایتی از ما که در خدمت عزیزانم گفته بودم که لین مافیا هست، پراپرتی مافیا بود که درو چی مصیبت های ایجاد کرده در منی سوسایتی از مو. اگر دمی کویته که او از بین مورد منی 5 سال بعد 10 سال بعد و این طرف نیه که او از تیز منی کویته از بین بوره، امکان داره که بطوری ناگهان اچانک سدنلی کست او تا بوره و امی اولیایی که مردمی از مو پراپرتی مافیا که 3 کروڑ 4 کروڑ سودا منه امینا در 20 تکسیل اگر پیم کست نرسه. خب چرا این کار منی و یک سوشل ایشو است ادرس کدو ما در خدمت مؤمنین و مؤمنات که خدا کنه در ذهن مردم بشنه. امی تر تنکر مافیا که ما از این بات گفتنی هستم. یکی از مسائلی که ادرس باید کنم، یکی از مسائلی که باید توجه کنه مردم از مو، یکی از مسائلی که مردم از مو سربراهان توجه کنن، شما مذهبی ها که کوشمونین شما باید توجه کنین. و یکی دمنی کویتا که مو منی خود دیسکس کردی امی چیم اندازن یعنی امو آدم حدس میزنه تقریبا از 10,000 بیگر تا 12,000 دختر بغیر شادی شده منده. عروسی اینقدر گران شده و او سیالداری های قدر خانه ها را نابود کرده و او توهم خیالی ها یعنی خیال بافی ها جوان ها را قدر از طریق میدیا بال رفته. امو خیال بافی هایشی که آلی طرفی خواستگاری نموره. وجوهات زیاد است. یکی از وجوهات چمیه که سیالداریه، یکی از وجوهات چمی خیال بافی جوان ها است که ما باید ایدیل دختر پیدا کنیم، چون نمونه فیلم ها منی دراما ها دخترها را توق منه و ایدیل منی سوسایتی پیدا نمیشه. و امو ایدیلی که جور کردم خیال بافی که دمنی ذهن خندخته او دختر را کست دمنی سوسایتی پیدا نمیتونه. بوره تلاش کنه تا او دختر پیدا شونه. لذا مو که اندازه میزنم دمنی سوسایتی از مو دمنی کویتا 10 سے 12,000 شاید از این قدرم زیادتر یعنی ریشوی دخترو بغیر شادی شده منده و عمرهایش درو بال موره و از خود چی اثرات منفی امی چیز داره مو شما توجه نکردیم. واقعا خطرناک است، واقعا خطرناکه که ما یک زمان مولانا جانشاه کاظمی بسیار خوب گپ میزد در منبرگاه نچاری میمد که تسبیح بیگر یک جوان در جنسی مسئله مبتلا شده، یک جوان تشنه سکس است و از بعد بگه که تسبیح بگیره بگه که مانی دزی که شدیدترین گشنش در تیم افطاری است باید نان بخوره تسبیح بگیره ما گشنه نیم. خب انسان از تسبیح کدو بگه ما گشنه نیم خب گشنگیش ختم نمیشه. مسئله جنسی مسئله بسیار بسیار خطرناک است. اینجی ایران کم سے کم اینها آمار گرفتن، اینها امو فیصد خو که گرفتن گفتن 4 میلیون یعنی 40 لاک دختر در ایران غیر شادی شده منده و عمرهایش بال رفته و اینها پریشان شدن و درو برنامه ریزی مونن درو تب جا که الان که محل یک ملک هستن به عنوان قوم درو کارهای خو پیش میره بازم درو کنترل نمیتونن و بسیار زیاد مسائل جنسی که زیاد شده و این حال یک برنامه ازدواج موقت را که اینا درو رواج میدن دمنی سوسایتی از ما میتره. دخترها خب نیاز داره دیگه. یکی از اونها جنسی مسئله هسته، یکی از اونها مسئله سکس هسته. دمنی وجود انسان انداخته خداوند متعال باید از رایشی باید ای اشباع شونه، باید از رایشی باید ای فولفیل شونه، باید از رایشی باید ای تقاضا پوره شونه. رای شرعیشی وقتی از رای شرعیشی پوره نشد دمنی سوسایتی از ما از یک طرف فرهنگی الغار بیگر، از طرف یک طرف فیلم های غلط بیگر، غیر شرعی بیگر، سایت های غیر شرعی بیگر و خودی فیسبوک و یوتیوب اینا در جای خو. خب از اون بعد درون انسان که این مسئله که است درو باید آرام شونه. خب اینجی باید چی کار کنی؟ امزو خاطر بر رویه زیاد میشه. ما که داستان ها را میشنوم امروز زو خاطر ما این چیزا رو انتخاب کردم که زود بگم تا مردم توجه کنه و عزیزان من و شما عزیزان من از خودی جوان هم گزارش میکنم که ویدیو رو حتما ضرور شیر کنین، در مختلف گروپ شیر کنین، در مختلف گروپ های اونایی که جوان ها هست در اون شیر کنین
ما جوانها تقاضا مونم که زندگی خیال بافی را اله کنین، ترک کنین، حق زندگی واقعیت را که باید ادابت کنین، اختیار کنین که برین یک دختری مسلمانی که پیدا میشه که ازش ازدواج کنین، در بسیار د خوب طریقه ازدواج کنین و بسیار د کم خرج میدن ازدواج کنین. تا کایر مو جوانهای ازمو که مو طرف ازی اهم مسئله توجه نکنیم و بی‌رغبتی زیاد شونه که دزمه اطلاع میرسه. ما شرم مایه که ما باید منی سوشال میدیا باید بگم که واقعا بعضی از فیصد که دمنی بروری هم ده یا دلمدارو یا مری آباد یا فلان جای هم ده د چی صورت حال است. خواهرها بعد از خواهرها از مو شکایت من آقا مگه واقعا مور گو دعا بگی یا گو سوره مور بگی یا گو چیز بگی برای ما خواستگاری باید مو عمرهای متیر شد. تاکای ما نانی بیرار خو بخورم، تاکای ما نانی پدر مادر خو بخورم، تاکای ما تنهایی بیرار خو گوش کنم، تاکای ما تنهایی رشته دارها را کیسه گوش کنم. ما میخوایم یک زندگی زندگی پیدا شونه تا که ما برم که از زندگی کنم، صاحب اولاد باشم و یک زندگی آرام و پرسکون کیسه تیر کنم. دخترو خودش بیچاره گو یک گیله های مونه تنشن ها مبتلا شدن، اونایی که مذهبی ان، اونایی که در این رای غلط بس نمورن، اونها بیچارگون نفسیاتی شدن، سایکو شدن و روانی شدن که میگم ما چیکار کنی. خب آخریشی زنی من آخریشی برتوخ کنی د بعضیا مورن د بیراروی کیسه گرفتار میشن، بعضیا د غلط راه کیسه گرفتار میشن. امی مسئله خانواده شهدا را کر بینگرنی که تقریبا تو اگر بگر 1,500 نفر شهید شده از منیزو، بعضیاش که عروسی نکردن یا بعضیاش پیر بودن که زناش پیر بودن. خب اکثر 500 چی بگر 500 خانواده شهید که از منیش 10 نفر شی عروسی کرده باشه که ما اطلاعات پیدا کردم، تقریبا 495 دانه فامیلی شهید عروسی نکرده که باید طرف از هیچ کس توجه نمیده. هر کس دنبال یک خوبصورت موره، اونایی که بدنم نه هسته اون هم طرف خوبصورت موره و بعد تو خوب بدنم نه هسته دیگه تو در دنبال چی خوبصورت دختر خوبصورت موری کمر باریک دختر کیسه پیدا کنی تا تو را برکت تو ازدواج کنی. این یک سوشال ایشو هسته و طرف از این چیز شما باید کیسه توجه کنیم. امیتر سوشال ایشوی بسیار زیاد است. مسئله گفتم پراپرتی مافیا، مسئله ټینکر مافیا، مسئله بجلی کیسه است، مسئله جایداد خریدو در هاشمی مارکت و بازارها هست. مسئله ازی که ما مهاجرت کنیم، ما در خدمت عزیزان گفته بودم طرف پارچینار باید بوره، طرف بلوچستان باید بوره که مسئله سیپی کنجی بسیار آینده بسیار درخشان مستقبل است از لحاظ آب، از لحاظ موسم، هر چیز مومن حیث القوم سوچ نمید از این بارها. لذا امیدوارم که عزیزانی من برادرانی من طرفی از این چیزها هم شما که ضرور توجه مونی.